توی این ویدیو میخوام در مورد این صحبت کنم که اگر دور استومیمون قرمزی، خارش یا سوزش داشتیم یا سوختگی به وجود اومد باید چی کار کنیم. من علیرضام، به چنل من خوش اومدید. اولین نکته‌ای که باید در موردش بدونین اینه که استومی زخم نیست. مثل یک زخم باهاش برخورد نکنید. استومی فقط یک مسیریه که قراره تا چند ماه آینده از اون طریق دفع داشته باشید. در نتیجه شما میتونید باهاش برین حموم، میتونید استحمام کنید. اگر داخلش آب بره هیچ اتفاقی نمیفته. میتونید دورش رو یا خودش رو با شامپو بچه بشورین و بهداشتش رو رعایت کنید. این که بهداشت استومی رو رعایت کنین کمک میکنه که سوختگی و خارش و ارزم به حضورتون قرمزی اطرافش به وجود نیاد. مسئله بعدی که باید در موردش بدونین اینه که گاهی اوقات غذاهایی که میخوریم ممکنه باعث بشه که دور استومیمون یک مقداری سوختگی براش به وجود بیاد. مثلا غذای اسیدی میخوری، غذایی میخوری که دفعش اسیدی تره یا دفعش خیلی بازتره. این چیزها، غذاهایی که میخوری باعث میشه که دور استومی کمی ملتهب بشه. پس یک رژیم غذایی بالانس شده، یک رژیم غذایی معتدل شما لازم دارین زمانی که استومی دارین. یعنی چی؟ یعنی چیزهایی که خیلی محیط روده رو یا حالا دفعیات روده رو اسیدی نکنه یا خیلی بازیشون نکنه نباید مصرف کنید. مثلا زیاد آب پرتقال نخورین، زیاد ترشی نخورین، زیاد چیزای اینجوری، چیزای ریسکی، زیاد ادویه نخورین. همه اینها کمک میکنه که ما پیشگیری کنیم از اینکه دور استومیمون قرمز بشه، سوختگی براش به وجود بیاد و خارش داشته باشه. مسئله بعدی که وجود داره اینه که اوکی، ما همه این مسائل رو رعایت کردیم، بهداشت اطراف استومی و استومامون رو رعایت کردیم، غذاهای متعادل خوردیم، غذاهای کم نمک و کم ادویه و غیر اسیدی و غیر بازی خوردیم و اون بالانس تغذیه رو رعایت کردیم، ولی باز هم دور استومی ما قرمز شد، حالا به هر دلیلی. ما اینجا باید چی کار کنیم؟ برای اینکه ما دور استومیمون اون قرمزی رو برطرف کنیم یا حالا اون التهابی که به وجود اومده رو برطرف کنیم، ما لازم داریم که یک بریر، یک حافظ، یک محافظ روی پوست ایجاد کنیم و چسب رو روی اون بریره بچسبونیم. یعنی اصلا کل محتوای این ویدیو داره میگه که اوکی، اگر اطراف استومی ما قرمزی به وجود اومد، سوختگی به وجود اومد، خارش به وجود اومد، حتی زخم شد، ما فقط با ایجاد یک بریر، یک محافظ روی اون ناحیه میتونیم کمک کنیم که بدن شروع کنه اون اطراف رو التیام دادن، کمک کنیم که بدنمون بتونه اون زخمی که حالا اون کنار اتفاق افتاده یا اون سوختگی که اون کنار اتفاق افتاده رو التیام بده. حالا کاری که ما اینجا تو این مرحله انجام میدیم استفاده از کرم بریر، استفاده از اسپری بریر و استفاده از پودرهای استوما هستن. این سه تا چیز کمک میکنه که یک لایه محافظ روی پوستمون شکل بگیره، مخصوصا توی سوختگی ها خیلی خوب جواب میده. یکی از مشکلاتی که وجود داره در ایجاد این عارضه اینه که گاهن شما ممکنه کیسه‌تون رو خیلی تون عوض کنین. یعنی هی کیسه رو شاید خوب مثلا وصل نمی‌کنین، هی زود مجبور میشین که اون چسب روش رو بکنین. اون چسبه رو وقتی میکنین، اگر از ریموور، از اسپری ریموور استفاده نکرده باشین، خودش باعث میشه که یک مقداری پوست کش بیاد، خودش باعث میشه که پوست ما یک مقداری ملتهب تر بشه. مسئله بعدی اینه که من قبلا هم توی اون ویدیوی دیگه گفتم، مدت زمانی که شما کیسه رو باید استفاده کنین بین 5 تا 7 روزه. اگر کیسه خوب چسبید، مشکلی نداشت، بیشتر از 7 روز جواب داد، شما سعی کنید اون کیسه رو عوض کنید. هم به خاطر مسائل بهداشتیش، هم به خاطر اینکه این چسبه خیلی دیگه روی پوست نمونه، یکم اون پوسته هوا بهش بخوره. کیسه‌تون رو باز کنید، برید یک دوش بگیرید، یکم اون ناحیه رو تمیز کنید، بهداشت اون ناحیه رو یکم روی بهداشتش کار کنید و تمیز نگهش دارید ناحیه اطراف استومی یا پری استومال رو، که از عارضه هایی که ممکنه براش به وجود بیاد جلوگیری کنید. حالا ما چجوری میتونیم وقتی این قرمزی سوختگی به وجود اومد این رو برطرفش کنیم؟ ما باید اون لایه محافظه رو ایجاد کنیم. چجوری این کارو میکنیم؟ اول از همه میریم و اون ناحیه رو قشنگ با شامپو بچه میشوریم، تمیزش میکنیم. دفعیاتی اگر هست، قرمزی اگر هست، اگر ترشحاتی هست، هر چیزی که هست، ما میایم اون ناحیه رو قشنگ با شامپو بچه و یک لیف خیلی نرم
یا یک گاز استریل یا حالا هر چیزی، یک چیز نرم میخوایم، نمیخوایم که التهاب زیادی ایجاد کنیم یا نمیخوایم که خودمون آسیب بزنیم. کیسه قرار نیست بکشیم اون ناحیه رو، فقط قرار اطراف استومی و حتی خود استومی رو با شامپو بچه خیلی نرم و آروم تمیز کنی. تمیزش کن و اصلا هم نترس، هیچ اتفاقی براش نمیافته. مرحله بعد، مرحله‌ای که ما میخوایم اون التهابه رو کمش کنیم، اون التهابه رو از بین ببریم. گاهی اوقات ممکنه مثلا یه عامل باکتریال هم اونجا دخیل باشه، میتونیم از اسپری های زخم استفاده کنیم، نیواشا، سیلور سپ، چه میدونم پریتا، امثال اینها خیلی میتونه کمک کنه. ولی در اصل درمان ما اینجا استفاده از بریر هاست، کرم بریر، اسپری بریر و پودر استوما. چجوری از اینا استفاده کنیم؟ اول کیسمون رو، اون قسمت اطراف استومیمون رو وقتی کامل شستیم، تمیزش کردیم، بعدش میایم چیکار میکنیم؟ میایم خشکش میکنیم. خشک شد کامل، از کرم بریر استفاده میکنیم. بستگی به حالا میزان التهاب داره، هرچی التهاب بیشتر باشه ما میتونیم مثلا این مراحل بالا پایین کنیم، بسته به شرایط داره، ولی کلیاتش اینه که اول ما میایم از کرم بریر استفاده میکنیم، اون کرم رو اون ناحیه میزنیم و یک مقدار به اطراف اون، حالا ناحیه پریستومال و ناحیه اطراف استومامون که ملتهب شده، یک مقدار رطوبت رسانی مناسب میکنیم، یک مقدار یک لایه محافظ میذاریم اونجا، یک مقدار میذاریم که اون التهاب کاهش پیدا کنه با کرم بریر. یکم صبر میکنیم تا اون کرمه یک مقداری جذب بشه، یک مقداری به حالت، حالا پوست به حالت نرمال برگرده. بعد از اون از اسپری بریر استفاده میکنیم، یعنی اول کرم رو میزنیم، کرم که جذب شد حالا مازادش رو میتونیم مثلا با دستمال پاک کنیم، ولی وقتی کرم جذب شد مازادش رو پاک کردیم، چند پاف از اسپری بریر استفاده میکنیم دور استومیمون. این کار که انجام میدیم باعث میشه یک لایه محافظتی خیلی نازک اطراف استومی ما شکل بگیره. حالا تو مواردی که مثلا سوختگی ما خیلی زیادتر از اون حدیه که باید باشه، توی این مرحله ما باید چی کار کنیم؟ باید اسپری رو بزنیم، یک مقدار خیلی کم، یک لایه خیلی یک نواخت و هم سطح روش پودر بزنیم. اسپری میزنی، یکم پودر میزنی، دوباره اسپری میزنی، یکم پودر میزنی. این بر اساس میزان سوختگی و میزان آسیبی که رسیده. گاهی اوقات فقط با کرم جواب میده، بعضی اوقات فقط اسپری جواب میده، بعضی اوقات دوتاش با هم جواب میده، بعضی اوقات هم کلا این مراحل باید تا انتها بریم. اول کرم میزنی، بعد اسپری میزنی، بعد که اسپری بریر رو زدیم یکم پودر میریزیم، یک لایه خیلی نازک درست میکنیم، دوباره اسپری میزنیم که اون لایه‌ای که درست کردیم سفت بشه و اون حالت بریر بودن و حالت محافظ بودن خودش رو به دست بیاره. بعد از اون دوباره اسپری میزنیم. این کار اسپری پودر خیلی موثره، یعنی اگر کارشناس زخمی داره این ویدیو رو میبینی واقعا کمکت میکنه که بتونی اطراف استومی و حالا ناحیه پری استومال رو منیجش کنی. حالا این کارو کردی، 2-3 بار این کارو انجام میدی، یک لایه خیلی محافظ خیلی قشنگی دور استوما به وجود میاری. بعد از اون موقع این رسیده که ما بیایم کیسمون رو فیکس کنیم که ویدیوهای چسبوندن کیسه رو هم گذاشتم، میتونی بری ببینی. توی این مرحله شما وقتی که این کار رو انجام دادی، یعنی اسپری زدی، بعد پودر زدی، بعد دوباره اسپری زدی، بعد پودر زدی، یک لایه محافظ ایجاد کردی. بعد از اون که خشک شد، یکم با دستمال به صورت اینجوری دقیقاً اینجوری قشنگ دورش رو خشک میکنی که چسبت بچسبه، چسب استوما، چسب پایت، و بعد چسب پایه رو فیکس میکنی. وقتی چسب پایه رو فیکس کردی، توی این مرحله یه کار دیگه باید انجام بدی. اون کار چیه؟ استفاده از خمیر استومی به حالتی که نذاره ترشحات دوباره بریزه اطراف ناحیه پری استومال. یعنی تو اندازه مثلا کیست رو در آوردی قشنگ، به اندازه کافی اون 1 میل رو فاصله دادی. اینجا از خمیر استومی استفاده میکنی که احتمال رسیدن ترشحات به لایه زیرین کم بشه یا اصلا صفر بشه. میای قشنگ دور اونجا رو خمیر میزنی، با یکم دستتو خیس میکنی و اون دورش رو یک مقداری شکل میدی که ترشحاتی که خارج میشه بیاد کامل بریزه توی کیسه و ناحیه اطراف استومیت رو نسوزونه یا ناحیه اطراف استومیت کلا تماس نداشته باشه. تمام هدف ما، تمام کاری که ما باید توی این موارد و این آرزوها انجام بدیم چیه؟ اینه که ما بیایم مانع بشیم از این که ترشحات استومی به اطراف ناحیه استومی بریزه.
به اون اطراف بریزه و آسیب بزنه. هر چقدر ما بتونیم این ترشحات رو از اون ناحیه دور کنیم، اطراف زخم ما بهتر میشه، زودتر خوب میشه. گاهن ممکنه ما بتونیم از پانسمان‌های هیدروکولوئیدی برای سوختگی‌های سطحی استفاده کنیم. ما حتی خود چسب پایه، بعضی از چسب‌های پایه هستن یا غالبا همشون شاید داخلشون یه مقدار هیدروکولوئید هم دارن. اونها برای التیام اطراف استومی و ناحیه پریستومال خوب عمل میکنن، ولی شرطش اینه که یک، برای مدتی روی اون ناحیه بمونن، یعنی تو یک جوری کیسه رو وصل کنی که حداقل 3-4 روز رو ناحیه بمونه. و مسئله بعدی اینه که ترشحات روده، ترشحات استومی به پوست برخورد نکنه و اون ترشحات رو ما از پوست دور نگه داریم. تو موارد سوختگی‌های عمیق‌تر گاهن ما مجبور میشیم که از پانسمان‌های دیگه استفاده کنیم. گاهن یک سری، حالا قبلا یک سری پانسمان‌ها بود توی بازار، توی مارکت، الان خیلی کمیاب شده نیست و حالا چون نیست زیاد در موردش صحبت نمی‌کنم، ولی مثلا کلیتش پانسمان‌هایی بود بهش میگفتن هالیستر یا مثلا رینگ ها هم اینجا خیلی خوب جواب میده. گاهی اوقات ما میتونیم از رینگ استفاده کنیم برای اینکه مراقبت کنیم از ناحیه پریستومالمون، از ناحیه اطراف استومیمون. کلا باید هر کاری که میتونی انجام بدی که ترشحات روده به اطراف و حالا به اون پوست اطراف برخورد نداشته باشه. توی مریضایی که پیش من مراجعه کردن تا الان مواردی بوده که حالا سوختگی ها به کنار، این موارد دیگه ایه که برای من اتفاق افتاده توی این ویدیو براتون توضیح میدم. مثلا یک زمانی نوعی که مثلا کیسه رو بیمار یا حالا پرستار فرق نمیکنه، کیسه رو جوری وصل کردن که راد زیر چسب قرار گرفته اون روزهای اول مخصوصا، یا راد رو نتونستن خوب منیج کنن. اون راده خودش فشار آورده به ناحیه استومی، یه جور زخم فشاری ایجاد کرده. حالا بعدش ممکنه بیمار ما اومده باشه مثلا کمربندم بسته باشه و این باعث شده فشار بیشتر بشه و فشار بلند مدت اتفاق افتاده و وقتی فشار بلند مدته و بیمار متوجه نمیشه دیگه اون زیره، باعث میشه که زخم فشاری به وجود بیاد اونجا و توی این زخم‌های فشاری منیج کردنشون ما الان دیگه 2 تا مشکل داریم. یک، ما باید زخم فشاری رو منیج کنیم. 2، باید ناحیه پریستومالمون و ناحیه اطراف استومالمون رو منیج کنیم. در نتیجه این 2 تا مشکله و این 2 تا یک مقداری کار کردن و منیج کردنش سخت میشه. پس اگر بیمار هستین، اگر استومی دارین و دارین اینو میبینین، روی این نکته هم خیلی تاکید میکنم که کاری که انجام میدین اینه که اون کمربندی که براتون توی اون ویدیو توضیح دادم که باعث میشه عمر کیسه‌تون بیشتر بشه، اونو زیاد سفت نبندین. همونجوری که اونجا گفتم کمربند باید جوری باشه که نه خیلی سفت باشه که رد بندازه روی کمرتون، نه خیلی شل باشه که عملا ول باشه. یک چیز مناسب مثل یک کش شلوار، یک چیزی که یک مقداری فشار رو اون ناحیه بیشتر کنه براتون. همین، در همین حد کفایت. توی حالا مواردی که ما زخم می‌بینیم باید چی کار کنیم؟ زمانی که ما زخم می‌بینیم اطراف استومی، اگر شما استومی دارید حتما با یک متخصص زخم، با یک کارشناس زخم، با پزشکتون حتما در این رابطه مشورت کنید، بهش بگین این اتفاق افتاده. ولی در کل کاری که ما باید انجام بدیم، کاری که یک متخصص هست، یک متخصص استومی باید انجام بده، یک متخصص زخم باید انجام بده، اینه که بیاد اگر اون زخم ما داخلش دفع اتفاق میفته، یعنی از اونجا وارد دفع میشه، یعنی ترشحات وارد اون ناحیه میشن، باید یک جلوگیری کنه از اون ناحیه به هر طریقی که میدونه. گاهی اون زخم یک مقدار عمق داره، استیجش، گریدش یک مقدار زیاده، اون موقع بستگی به شرایط زخم داره. اگر ما بافت اسلاف، بافت آسیب دیده داریم، سعی کنیم خیلی آروم دبریدش کنیم جوری که ناحیه پریستومالمون زیاد تحت تاثیر قرار نگیره. نیاز نباشه که اصلاح کلستومی انجام بدیم، فقط در سطحی که حالا اون اسلاف ها، اون بافت های مرده، اون بافت های عفونی رو خارج کنیم. مسئله بعدی استفاده از پرکننده هاست، مثلا آکواسل، مثلا حتی آرژینات، کلا هر چیزی. بالاخره زخم ما وقتی زخم اتفاق میفته یک سری ترشحاتی داره، حالا میخواد ترشحات چرکی باشه، میخواد ترشحات سروزی باشه، هر چیزی. این ترشحات وقتی کیسه روی اون ترشحات قرار میگیره، ترشحات باعث میشن که کیسه از اون ناحیه ول بشه، چسبش غیر فعال بشه. کلا هر مایع یا ترشحاتی زیر چسب استومی، زیر چسب کلستومی، باعث میشه که کیسه زودتر کنده بشه. ما میایم اینجا چیکار میکنیم؟ ما میایم اون ناحیه‌ای که حالا زخم اتفاق افتاده رو یک مقداری سعی میکنیم که
از فیلرها استفاده کنیم، سعی میکنیم که مانع بشیم از اینکه ترشحات به سمت کیسه پایه ما، به چسب پایه ما بچسبه و به اون سمت بره. در نتیجه ما میایم از فیلرها استفاده میکنیم، از جاذبه استفاده میکنیم. میتونید عذر میخوام میتونید از آکواسل نقره استفاده کنید، از آکواسل معمولی استفاده کنید، از CMC ها میتونید استفاده کنید، میتونید حتی از آرژینات ها استفاده کنید. استفاده از آرژینات ها رو زیاد مناسب نمیدونم، ببخشید. استفاده از آرژینات ها رو زیاد مناسب نمیدونم، چون که آرژینات ممکنه که حالا بسته به ترشحات زیادی زخم خشک کنه. حالا خاصیتی که CMC ها و آکواسل ها دارن، آکواسل داره، اینه که یک حالت وقتی ترشحات جذب میکنه یه حالت ژلاتینی میگیره به خودش، یعنی تا جایی که بتونه ترشحات جذب میکنه و اگر مثلا ترشحات یک جا وایساد، اون لایه بیرونیش یک حالتیه که مویسچر بالانس رو رعایت میکنه. ولی آرژینات ها اینجوری نیستن. آرژینات ها قشنگ مثل یک اسفنج میمونن، کامل جذب میکنن و ممکنه مثلا اون ناحیه رو زیادی خشک کنن. ما این رو هم نمیخوایم که زیاد از حد خشک بشه. مسئله بعدی هم وقتیه که ما واقعا دیگه اون زخمه یک حالتیه که ما نمیتونیم منیجش کنیم یا نمیتونیم از پانسمان استفاده کنیم. اون موقع باید با جراح صحبت کنیم که اون ناحیه رو بیاد اصلاح استومی انجام بده، یا اگر خودتون بلدین اصلاح استومی انجام بدین، یک دبرید ساده بزنید، چه میدونم فلپ کنید، دو طرف رو به هم نزدیک کنید، هر کاری که میتونید انجام بدین که ترشحات استومی یا حالا وصل کردن مثلا کیسه روی اون ناحیه راحت تر باشه. دیگه بخوام نکته دیگه ای بگم، در مورد این اصلاح استومی هم یه ویدیو گذاشتم، تگ میکنم ببینید. اگر ویدیو تا اینجا براتون کمک کننده بود یا دوستش داشتید حتما لایک کنید، سابسکرایب هم کنید، بیشتر آموزش میذارم و توی کانال تلگرام هم عضو بشید. اطلاعاتی رو اونجا اضافه میکنم به حرفایی که حالا توی پشت ویدیو شاید یادم بره بگم. داخل کانال تلگرام هم به صورت حالا تکست یا به صورت وایس میذارم. متشکرم که تا اینجا ویدیو با من بودید و همین.